درود دوستان، یاشار هستم و شما چنل RTM یاش تریدر رو دارید میبینید، دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس. امیدوارم از هر جای این کره خاکی آبی رنگ صدای منو میشنوید سالم و سلامت باشید. بالاخره همستر به صورت رسمی اعلام کرد که ما لیستینگ ما عقب افتاده و همتون 100% آپدیتش رو دیدید. من دقیقاً 2 روز پیش داخل این ویدیو اعلام کردم که احتمال خیلی زیاد در ماه جولای ما دیگه لیستینگ رو نخواهیم داشت و احتمالا هفته دوم الی هفته سوم آگوست ممکنه این اتفاق بیفته. حالا توی آپدیت جدید که اصلا اعلام کرده هیچ تاریخی مشخص نیست، ولی من تو یه منبع خبری دقیقاً 2 روز پیش این قضیه رو اعلام کردم. گفتم منتظر نباشید در ماه جولای، احتمال اینکه لیست بشه بسیار پایینه. از یک منبع خبری غیر موثق، یعنی خیلی مطمئن نبودم ولی اعلام کردم احتمالاً عقب میفته. به خاطر همین اصلا یه مقدار هوشمندانه به این آپدیت ها و تسک هایی که هی می اومد اضافه میکرد کاملا مشخص بود. وقتی یه شخصی بخواد بیاد لیستینگ انجام بده، نمیاد پشت سر هم تسک ها و بازی های جدید و اون در واقع ماموریت های جدیدی رو اضافه بکنه. این کامل مشخص بود که وقتی یه شخصی ماموریت جدید اضافه میکنه که نمیخواد سر 2-3 روز بخواد ازش یک درآمدی کسب بکنه. 100% بایستی پروژه رو کش بده، بتونه پول بیشتری به دست بیاره. حالا جلوتر در مورد اینکه اصلا آیا در این پروژه فعالیت داشته باشیم یا نداشته باشیم، ادامه کار در موردش با هم دیگه بحث و گفتگو میکنیم و فکتایی رو میاریم که ببینیم آیا واقعا ارزش این قضیه چقدر میتونه باشه و به چه صورت بتونیم این بازی رو ادامه بدیم. اما ببینیم که اصلا این آپدیتی که دادن بیرون به چه صورته و یه چه نکاتی رو میشه ازش در واقع استخراج کرد. خب دوستان، این خب خود چنل رسمی همستر کامبات هستش. دیشب رودمپ آپدیتش اومده. خیلی خلاصه میخوام اینو براتون توضیح بدم که داستان از چه قراره. بهترین خبری که تو این رودمپ آپدیت هست و این تو این اطلاع رسانیه، گفته که ما با توجه به اینکه عمیقا اعتقاد داریم همه کاربران ما، یعنی تک تک کاربران ما تو این موفقیت ما سهیم هستن، قراره که 60% کل توکن ها رو ایردراپ بکنن. یعنی تنها نکته مثبت این همینه. نکته دیگه‌ای که وجود داره، گفته که این ایردراپ بزرگ یک تعهد فنی پیچیده است. یعنی اینکه من فکر میکنم اینا خودشون هم فکر نمیکردن که اینقدر در واقع استقبال بشن و این همه کاربر به وجود بیاد. شاید مثلا ابتدای امر برای خودشون یه عدد و رقمی رو در نظر گرفته بودن و گفتن که مثلا اینقدر رقم ما مثلا بین دوستان پخش میکنیم که به این صورت باشه. حالا تعداد کاربرها خیلی زیاد شده و الان خودشون هم تکنیکال ایشو دارن، یعنی مشکل فنی دارن و خودشون دارن اعلام میکنن که ما یک تعهد فنی پیچیده داریم، با توجه به اینکه فکرم نمیکردن که این همه در واقع استقبال کننده داشته باشن. به خاطر همین گفتن که ما تاریخی رو اعلام نمی کنیم، ولی داریم با قدرت کامل با شبکه تون همکاری میکنیم که بتونیم این مشکل رو حل بکنیم و بالاخره بتونیم لیستش بکنیم. نهایتا اینجا گفته با شبکه تون همکاری میکنیم، اما تو رودمپ نشان از یک برنامه جدید هم هست. در موردش صحبت میکنیم که آیا امکان داره که در آینده حتی از تون هم جدا بشود یا نه. میشه یک حدس و گمان هایی در این مورد زد. انتهای کار گفته که به کارت ها اشاره کرده، گفته که ادامه بدید، کارت ها و کویستا رو ادامه بدین. یعنی اون وظایف و کارت ها میتونه هر کدوم از این کارت ها مهم باشن. احتمالاً این کارت ها در آینده آپدیتشون میتونه خیلی مهم باشه. دوستان حتی این حدس و گمان هم هست با توجه به اینکه تعداد کاربرا داره کم کم هی زیاد میشه. درسته که خب خیلی هاشون فیکن، ولی خیلی احتمالش هم زیاده که در آینده حتی اصلا سکه ندن، فقط NFT بدن. یعنی از رو کارت ها فقط بیان NFT بدن به دوستان، که خیلی نمیتونه خوشایند باشه. دوستانی که NFT نمیدونن چیه، ویدیوی این بالا هست، انواع توکن ها، حتما لینکشو براتون میذارم، برید مطالعه بکنید، براتون خیلی میتونه مفید باشه. اما برسیم به رودمپ جدید خود سایت همستر کامبات. 2 تا نکته تو این رودمپ جدید خیلی به چشم میاد. اونم اینه که خودشون مجددا اذعان داشتن که ما برای بزرگترین ایردراپی که داره اتفاق میفته
اون راه حل فنی رو میخوایم ارائه بدیم که احتمالاً همون داستانی که ما اصلا چطوری میخوایم ایردراپ بکنیم دیگه. خودشون اعلام میکنن که ما هنوز نمیدونیم، یعنی خودشون هم هنوز این مشکل رو راه حلی برای این مشکل نداشتن. نکته دوم گفته که اپ استور، گوگل پلی استور اپس، یعنی اینکه اینا میخوان اصلا یه بازی بدن بیرون که بر روی اندروید و آی او اس بشینه. این احتمالش هست که در آینده از حالت ربات در بیاد، اصلا از تلگرام جدا بشه، حالا در کنار اون شاید، ولی احتمالش خیلی کمه. احتمالاً بازیشون رو در آینده میخوان تبدیل بکنن به یک بازی موبایلی که حالا درآمدی رو از اون طریق به دست بیارن. اوکی. و گفته دیگه TGE همون رویداد در واقع ایردراپ یا ساختن توکنشون هم اینجا اشاره داشتن و هیچ داستان دیگه اینجا نیست. مثل ایردراپ های دیگه اسکواد ها رو هم میخوان را بندازن. دیگه چیز خاصی تو این رودمپ وجود نداره، اما به نظر من این اپ استور و گوگل پلی از هم بیشتر تو چشه و احتمال داره که در آینده حتی از تلگرام جدا بشن و حتی ممکنه بلاک چین های خودشون رو داشته باشن، از تون هم جدا بشن، ولی این بسیار زمانبر خواهد بود. معمولا هر توکنی توی رودمپش در آینده میتونه به این قضیه فکر بکنه که از توکن تبدیل به کوین بشه. خیلی از دوستان ممکنه تفاوت بین توکن و کوین رو ندونن چیه. یه ویدیو این بالا ساختم، لینکشو براتون قرار میدم، تفاوت بین توکن و کوین. خیلی خلاصه بهتون بگم، توکن بلاک چین خودشون نداره، اما کوین ها بلاک چین خودشونو دارن. در حال حاضر خود همستر قراره که روی بلاک چین در واقع تون بیاد لانچ بشه، اما بعد لانچ شدن احتمال داره که بتونه بلاک چین خودشو بسازه و ادامه راهشو از اون طریق ادامه بده. نکته دیگه هم که وجود داره، من بارها تو ویدیوی قبلی گفتم واقعا اگر به قولش عمل نکنه همستر و تو جولای لیست نشه، واقعا پایان کار همستر خواهد بود. من اگه در واقع اومدم تایتل زدم پایان همستر، منظورم این نبوده که واقعا همستر رفت و اسکم شد اینا. منظور اینه که محبوبیت همستر دیگه تموم شد واقعا. شاید دیگه واقعا به هدفشون رسیدن، اون جامعه آماری که مد نظرشون بود و اون درآمدی که قرار بود کسب بکنن کردن. الان فقط هدفشون اینه که با این کارا اون طبق ویدیوی قبلی که گفتم میخوام اون افراد فعال رو کم بکنند که بتونند در واقع اون تکنیکال ایشو، مشکل فنی که دارن رو حل بکنن، یعنی تعداد نفرات رو به همین صورت کم بکنن. اما واقعا دیگه اون محبوبیت قبلی رو نخواهند داد، شاید با همین ترفند بخوان به اهداف خودشون برسن. اما اینکه آیا ارزش اینو داره که ما همستر رو ادامه بدیم یا نه؟ ببینید دوستان، اصلا قبل اینکه این اتفاق برای همستر بیفته و اصلا این عقب افتادگی لیستینگش هم اتفاق بیفته، من از 3 منظر فعالیت در ایردراپ ها رو قبلا مورد بررسی قرار دادم که به مزاج خیلی هم خوششون نیومد، به خاطر اینکه در اون تحت تاثیر ایردراپ نات کوین بودن و فکر میکردن که قرار هر ایردراپی که بیاد یه سود گنده‌ای به مردم بده. تازه نات کوین فکر میکنید سود گنده به مردم داده، سود گنده‌ای به مردم داده، اما نه با ایردراپ. اگه شما توجه بکنید، نات کوین همون ابتدای امر که به کسی $500 نداد، مگر اینکه یارو مثلا یک چنل خیلی گنده‌ای داشته باشه، نفرات زیادی دعوت کرده باشه، ولی عام مردم بیشتر از $100-150 پول بهشون نرسیده. اون رشد قیمتش باعث شد که سود بکنم مردم، ولی خود ماهیت ایردراپ اون ابتدای امر سودی به مردم نداده. من تو این ویدیو سیاست کلی این ایردراپ ها و سیاست کلی کلا دنیای ارز دیجیتال رو در حال حاضر، سیاست کلی بازار مالی رو در مورد این ایردراپ ها توضیح دادم از 3 منظر. حتما این ویدیو رو ببینید. اونجا اشاره کردم که از نظر من تریدر که با زمان خیلی کوتاه‌تری میتونم سود خیلی بیشتری ببرم، برای من صرفه زمانی نخواهد داشت. شما تو چنل من اگه برید ببینید کاملا مشخصه، من تو هر روز داخل چنل من هم محدودهایی که قرار واکنش بدن رو، یعنی همون موقعیت‌های بازار مورد بررسی قرار میدم، این قبلش اینم بعدش که چه اتفاقی میفته. ببینید از این محدوده باکس قرمز قرار بود سلمون رو داشته باشیم و اینم نتیجه اون تریدیه که دارم انجام میدم. یعنی برای من
از نظر زمانی هیچ گونه صرفه‌ای نخواهد داشت. اما از دیدگاه سیاست کل هم اومدم گفتم که دوستان ما با توجه به این نشونه‌های از بولرانی که قرار اتفاق بیفته و افزایش قیمتی که تو بازار ارز دیجیتال داشته باشیم، بحث عرضه تقاضا هست. وقتی یک ارزی قیمتش میره بالا، بایستی یک خریدار وجود داشته باشه که اون پول هوشمند یه سودی اینجا ببره. اینا دارن با این ایردراپ ها و این سازوکار جدید در واقع میان آمار کاربران ارز دیجیتال رو زیاد میکنن. الان از هر گوشه کناری ما بزرگامون هم از ما میپرسن ارز دیجیتال چیه. خب وقتی یه شخصی تازه وارد ارز دیجیتال میشه، ماهیت ارز دیجیتال رو نمیدونه چیه و دوست داره ارزا رو بخره بدون توجه به اینکه چه قیمتی دارن و توی سقف اونا رو میخرن. بنابراین اینا همون قربانیان ارز دیجیتال هستن. ارز دیجیتال یک تیغ دولبه است. از یه طرف سودای خیلی خوب میده، از اون ورم ممکنه تو دام این پولای هوشمند بیفتید، یعنی اینکه یه ارز رو تو سقف بخرید و از اون ور در واقع ضرر بکنید. خب وقتی قیمت میاد بالا، افرادی مثل این افرادی که اطلاعاتشون کمه باید وجود داشته باشه. بنابراین یکی از سیاست‌های این ایردراپ ها اینه که مردم رو جذب کنن برای این بولرانی که قرار اتفاق بیفته و بتونن افرادی باشن که بهشون بفروشند. اما از نظر عام مردم با توجه به اینکه ارزش پول ایران بسیار پایینه، تا بحث دلار اینا میشه مردم سریعا جذب میشن. اما دوستان، فعالیت کردن روی ایردراپ ها کاملا باید به دیدگاه فان باشه. به این معنی نیست، همونجوری که بارها تو تک تک ویدیوها من اعلام کردم دوستان، هیچ تضمینی تو ایردراپ ها نیست. خیلی از پیج های یوتیوب برای اینکه ویو بگیرن با آب و تاب این ایردراپ ها رو معرفی میکنن. این بارها گفتم یک موقعیت سرمایه گذاری روی زمانه، اما به صورت رایگان. اوکی، هر 10 تاش ممکنه یکیش به نتیجه برسه و یکی مثل نات کوین بشه. اونجا تو این ویدیو کامل اعلام کردم، حتما این ویدیو رو ببینید، خیلی میتونه دیدگاهتون رو به ارز دیجیتال عوض بکنه. هر کسی تو زندگیش با توجه به وقتی که داره باید تو این ایردراپ ها فعالیت بکنه. خیلی از دوستان تو کامنت ها گفتن آقا ما شب و روز داریم فعالیت میکنیم، یعنی نباید $1000 بگیریم. هیچ تضمینی وجود نداره اصلا که شما بتونید تو این ایردراپ ها 100% به پول برسید. بنابراین همونجوری که بارها تو تک تک این ویدیو اعلام کردم، ما تو ایردراپ ها ابزاریم، در واقع استفاده ابزاری از ما میکنن برای منافع خودشون. حالا نهایتا چه به ما سود برسونن چه به ما سود نرسونن، هیچ تضمینی وجود نداره. الان اتفاقی هم که برای همستر افتاده، من نمیگم الان دیگه فعالیت واقعا نکنید، برید دنبال کار زندگیتون، در حد فان بهش نگاه بکنید. قرار نیست که اصلا زندگیتون عوض بکنه. من یه ویدیو دیگه هم اینجا ساختم، اگه توجه بکنید اینجا نوشتم آیا همستر زندگیتون رو عوض میکنه. ببینید اینجا کامل مشخصه. این ویدیو هم ویدیوی خوبیه، لینکش رو براتون قرار میدم، حتما ببینید. به جای اینکه روی حالا به صورت فان حتما ایردراپ ها رو دنبال بکنید، چون ممکنه هر 10 تاشون یکیشون به سود برسه. هر کسی با توجه به زمانی که تو زندگیش داره میتونه فعالیت بکنه. اما به جای این، در کنار این کار میتونید خود ماهیت ارز دیجیتال رو یاد بگیرید و ارزها رو تو نقطه خوب بخرید و تو این نقطه خوب بفروشید. من داخل همین چنل ارزهای خوب رو معرفی میکنم. تو ویدیوی قبلی هم اینجا اومدم نقطه در واقع خود همین نات کوین رو در واقع نقطه ورود و خروج خوبش رو اعلام کردم و در نهایت همه ارزهای خوب رو قرار اعلام بکنم و یه سبد خوب براتون جمع بکنم که بتونید در واقع استفاده بکنید. حداقل یه نقشی داشته باشم توی تغییر زندگی مردم. 14 ماهه که داریم آموزش رایگان قرار میدیم، نه پکیج فروشم نه سیگنال فروشم و دنبال این هستم که واقعا به مردم کمک بکنم. تو این 14 ماه هم ثابت کردم به همه دوستان، بیش از 1000 دانشجو دارم تو ارز دیجیتال و فارکس که به صورت کاملا رایگان، حتی منتور و تمام وبینارهایی هم که ما برگزار کردیم همشون اینجا هست. میتونید همه رو ببینید و ازش استفاده بکنید. تو دوره هم میتونید ثبت نام بکنید کاملا رایگان. آرتیم یاش تریدر 1 پی ام بدید، من شما رو اونجا ثبت نام میکنم. ببینید تمام وبینارهایی که حالا برگزار کردیم من اینجا قرار دادم برای دوستان. لب مطلب اینه که ایردراپ چیز بدی نیست، اما به دیدگاه فان بهش نگاه بکنید و در کنار ایردراپ بیایید ماهیت ارز دیجیتال رو یاد بگیرید. حالا که فرصتی برای شما ایجاد شده، به صورت کاملا رایگان تو پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال هر آنچه که شما نیاز دارید به صورت کاملا رایگان، نه نیاز دوره‌ای ببینید نه نیاز جایی برید هزینه‌ای بکنید، به ساده ترین زبان ممکن من سعی کردم که
هر آنچه که شما نیاز داری برای سرمایه گذاری در دنیای ارز دیجیتال اینجا به شما آموزش بدم و داخل همین چنل هم تمام ارزهای پرپتانسیلی که میتونه سود خوبی به شما بده برای شما تحلیل خواهم کرد. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. نقطه نظرتون رو حتما در مورد این ویدیو کامنت بکنید و همونجوری که گفتم اگه علاقه‌مند به سرمایه گذاری در دنیای ارز دیجیتال اما با هوشیاری و علم به این که باید هر ارزی رو تو نقطه مناسب بخری وگرنه همون بلای بورس رو سرمون خواهد آمد، پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال میتونه دیدگاهتون رو به دنیای ارز دیجیتال عوض بکنه و باعث بشه شما با علم وارد این بازار بشید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. وقتتون بخیر، روزگارتون طلایی.